سلام، سروش هستم. بازی اسپلندر رو میخوام بهتون معرفی کنم و آموزش بازی رو براتون میگیریم. با استوریدای ایرانیش به اسم کهربا و گوهرنشان هم هستن. همشون یه بازیان. یه بازی 2 تا 4 نفره که پیشنهاد میکنم حتما تجربهش کنید. بریم چیدمان بازی و اجزا رو بهتون بگم. 5 رنگ در واقع الماس وجود داره که از هر کدومش کلا 7 تا هست، ولی بر اساس تعداد بازیکن تعداد الماس ها کمتر میشه. اگه 2 نفره بازی میکنید از هر الماس 3 تاش باید کنار گذاشته بشه، یعنی در واقع از هر رنگ 4 تا میاد توی بازی. سکه های طلا که کلا 5 تا هستن و همیشه هر 5 تا سکه طلا توی بازی هستن به طور کامل. کارت های بازی که 3 رده مختلف دارن، کارت های رده ارزون، متوسط و گرون. هر چقدر در واقع قیمت کارت ها بالا میره، امتیازش هم به همون نسبت بالا میره. یه کارت رو کامل براتون توضیح میدم که به چه صورت هست. این کارت، قیمت این کارت یک الماس سفید، 2 تا آبی، یه سبز و یه قرمز هست و اعتبارش یک اعتبار سیاه هست. هیچ امتیازی نداره. اینجایی که الان جای امتیاز هست خالیه و هیچ امتیازی نداره. کارت های رده متوسط قیمت بالاتری دارن. 2 تا الماس سفید، یه الماس قرمز و 4 تا الماس سیاه قیمتش هست، یعنی هزینه هست که بازیکن باید بابتش پرداخت کنه تا این کارت رو بخره. یک اعتبار آبی میده و 2 امتیاز داره. کارت های رده ارزون یا امتیاز ندارن یا یک امتیازی هن. شاید با خودتون بگید چرا کارتی که امتیاز نداره رو باید بخریم. اینم بعد در ادامه توضیح میدم. کارت های رده متوسط 1، 2 و 3 امتیازی هستن و کارت های رده گرون 3 تا 5 امتیاز دارن، از 3 تا 5 امتیاز. علاوه بر این کارت ها و سکه ها، کارت های اشراف زاده رو داریم توی بازی که به این صورت هستن. کارت های اشراف زاده به اندازه تعداد بازیکن به اضافه 1 توی بازی قرار میگیرن، یعنی اگر 2 نفره بازی میشه 3 تا کارت اشراف زاده هست، اگر 3 نفره 4 تا و توی بازی 4 نفره 5 تا کارت اشراف زاده هم توی بازی هست. به این صورته که کارت های اشراف زاده اعتبار ندارن، ولی اگر اعتبار کافی برای بازیکن وجود داشته باشه این کارت ها رو به دست میارن و فقط 3 امتیاز دارن هر کدومشون. روند بازی رو براتون بگم. هر بازیکن توی نوبتش این کارهایی که میگم رو میتونه انجام بده. در واقع یکی از این کارها رو میتونه انجام بده. یا میتونه از بانک الماس برداره که الماس برداشتن به 2 صورت میسر میشه. یا میتونه از 3 رنگ مختلف 3 تا برداره، مثلا یه مشکی، یه قرمز، یه آبی. یا هر 3 رنگ دیگه‌ای که نیاز داره بر اساس برنامه‌اش برای خرید کردن. یا اگه بخواد از یه رنگ الماس بیشتر از یه دونه برداره، فقط میتونه از یک رنگ 2 تا برداره. 2 تا الماس، به عنوان مثال 2 تا از قرمز یا 2 تا از آبی یا از هر رنگی که نیاز داره، فقط همون 2 تا رو برمی‌داره. و یه شرط هم داره. شرطش اینه که اگر میخواد 2 تا از یه رنگ برداره، باید تهش هم 2 تا بمونه، یعنی حداقل باید 4 تا موجود باشه که یه بازیکن بتونه توی نوبتش 2 تاش رو برداره. پس برداشتن الماس، اون 2 حالتی که بهتون گفتم، یا خرید کردن. فرض کنید که بازیکن میزان الماس لازم برای خریدش رو داره و توی نوبتش دیگه میاد خرید انجام میده. به عنوان مثال 2 تا الماس قرمز و یه دونه سیاه داره. هر بازیکن میتونه الماس ها رو جلوی خودش قرار بده به این شکل. الان اگر نوبت من باشه، فرض کنید که بازیکن این الماس ها رو داره و الان میخواد خریدش رو انجام بده. 2 تا الماس قرمز و یه الماس سیاه به بانک برمیگردونه، این کارت رو میخره. این کارتی که امتیاز نداره، اعتبارش سفیده و هزینه‌اش رو هم که پرداخت شده. این کارت مقابل بازیکن قرار میگیره. هر بازیکن کارتایی که میخره رو مقابل خودش قرار میده. الان این بازیکن 2 تا قرمز و یه دونه سیاه رو پرداخت کرد، یه اعتبار سفید به دست آورد و هیچ امتیازی هم نداره. هر کارتی که از اینجا خریده میشه، بلافاصله یک کارت از همون رده جایگزینش میشه تا همیشه این بازار 12 تا کارت داشته باشه برای استفاده بازیکن‌ها. کار دیگه‌ای که بازیکن‌ها تو نوبتشون میتونن انجام بدن رزرو کردن هست. فرض کنید که من این کارت رو مد نظرم هست، میخوام بخرمش، ولی فعلا این مقدار الماس رو ندارم. 4 تا سیاه، یه قرمز، 2 تا سفید رو ندارم، ولی نگران هستم که این کارت رو کسی دیگه به جز من بخره. میتونم یه سکه طلا بردارم، روی این کارت بذارم و این کارت رو برای خودم رزرو کنم. این کارت الان تو رزرو من هست، یعنی به جز من هیچ بازیکن دیگه نمیتونه این رو بخره. حالا اگر خودم هر زمانی تعداد الماس لازم برای خریدش رو به دست آوردم، میتونم از رزرو درش بیارم. یه نکته در مورد سکه های طلا بگم. وقتی که با یک سکه طلا یک کارت رو رزرو میکنید، از اون سکه طلا به عنوان یک الماس از هر رنگی میتونید استفاده کنید و توی خریداتون پرداختش کنید. حد اکثر تعداد کارتی که یه بازیکن میتونه توی رزرو خودش داشته باشه 3 تاست، یعنی توی نوبت‌های مختلف میتونه هر بار رزرو کنه تا حد اکثر سقف 3 کارت. اگر من از این سکه طلای در واقع روی این کارت رزرو شده استفاده کنم، این کارت همچنان توی رزرو من میمونه
میکنه برش میگردونم وارونش میکنم تا یادم بمونه این جزء اعتبارهای من نیست، جزء رزرویام و این سکه طلا رو میتونم استفاده کنم و خرج کنم و باهاش کارت بخرم. کار دیگه ای که بازیکن ها میتونن توی نوبتشون انجام بدن علاوه بر الماس برداشتن، خرید کردن و رزرو کردن، ریسرچ کردن هست. اگر بازیکن قدرت خرید خوبی داشته باشه ولی کارت های بازار مناسب نیازش نباشه و به دردش نخوره، میتونه از یکی از این دسته ها 3 تا کارت رو برداره، مثلا از دسته ارزون 3 کارت رویی رو برمیداره، نگاه میکنه، اگر براش مناسب بود یا دوست داشت میتونه بخره یا رزرو کنه. 3 کارت رویی رو میبینه، از بینش تصمیم میگیره که یکی رو بخره یا یکی رو رزرو کنه. اگرم نتونه بخره یا رزرو کنه یا نخواد، این 3 تا کارت رو برمیگردونه سر جاش و نوبتش رو تموم میکنه. در واقع این ریسرچ کردن میتونه از هر کدوم از این دسته ها انجام بشه. بازی انقدر ادامه پیدا میکنه تا یه بازیکن مجموع امتیاز کارت هایی که خریده به 15 برسه. اولین بازیکنی که جمع امتیازاش به عدد 15 برسه، اون راند پایانیه، یعنی بقیه بازیکن ها هم اگر نوبتشون باقی مونده نوبت رو تموم میکنن و بازی به پایان میرسه. هر بازیکن حد اکثر میتونه 10 تا سکه در مقابل خودش داشته باشه. مجموع الماس ها و سکه های طلایی که داره حد اکثر باید 10 تا باشه. حالا شاید این سوال براتون پیش بیاد که اگر من 8 تا یا 9 تا الماس داشتم و هیچ کارتی رو نتونستم بخرم چیکار کنم؟ خب یکی از کارها اینه که میشه ریسرچ کرد، یا اینکه شما میتونین با مثلا 8 تا الماسی که دارین 3 تا الماس دیگه بردارین بشه 11 تا، ولی یه الماس رو باید برگردونین که مجموع سکه هاتون دوباره برسه به 10 تا. و بازیکن ها باید حواسشون به این کارت های اشراف زاده باشه. هر زمانی که شرایطش رو داشتن حتی خارج از نوبتشون میتونن یکی از کارت های اشراف زاده رو بردارن و امتیازش رو به دست بیارن. دلیل اینکه چرا ما باید اصلا کارت هایی رو بخریم که هیچ امتیازی ندارن. اگه دقت کنین کارت های رده متوسط و گرون، به خصوص کارت های رده 3 که امتیاز بالایی دارن و قیمتشون هم بالا هست، تعداد زیادی الماس لازم دارن برای اینکه ما اونها رو بتونیم بخریم. به عنوان مثال این کارت 7 تا الماس سیاه لازم داره. اگر بازی 2 نفره باشه کلا 4 تا الماس سیاه توی بازی هست. همونطور که اول گفتم توی چیدمان توی بازی 2 نفره از هر رنگ الماس 3 تاش از بازی خارج میشه، یعنی کلا ما از هر رنگی 4 تا موجود داریم. چجوری پس میشه این کارت رو خرید؟ کارتی که 7 تا الماس سیاه لازم داره با جمع کردن اعتبار و بالا بردن اعتبار. این کارتی که اینجا داره اعتبار سیاه نشون میده، هیچ امتیازی هم نداره، کاربردش در واقع اینجاست. این کارت رو بازیکن میخره، در مقابلش قرار میده. از این به بعد اینجا مکانیزم بازی مشخص میشه، مکانیزم انجین بیلدینگ یا ساخت زیرساخت. باید زیرساخت خودتون رو بسازید که در ادامه بتونید راحت‌تر امتیاز به دست بیارید و کارت‌های رده بالاتر رو به راحتی بتونید بخرید. این یعنی اینکه این بازیکن از این به بعد هر خریدی که بخواد انجام بده که الماس سیاه لازم باشه پرداخت کنه، یک الماس سیاه کمتری پرداخت میکنه. در واقع یه اعتبار سیاه داره که تا پایان بازی هم میتونه ازش استفاده کنه. از بین رفتنی نیست، تا آخر بازی هم میمونه. فقط هر بار که خرید انجام میدین به اندازه اعتبارهایی که دارین تخفیف میگیرین و الماس کمتری پرداخت میکنین. به همین ترتیب هست که اگر بازیکن چند تا کارت با اعتبار الماس سیاه داشته باشه، فرض کنید الان این دوتا رو داره، در ادامه بازم به دست میاره، اینم میذاره اینجا. الان این بازیکن با پرداختن 4 الماس سیاه و استفاده از این 3 تا اعتبارش میتونه کارت با قیمت 7 الماس رو برای خودش بخره و به این ترتیبه که شما میتونین کارت‌های رده گرون رو به راحتی با اعتبارتون به دست بیارین. خب امیدوارم از دیدن این ویدیو استفاده لازم رو برده باشید. لطفاً برای ما نظراتتون رو بنویسید، ما رو لایک کنید. اگه ما رو سابسکرایب نکردید خوشحال میشیم سابسکرایب کنید و امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.